بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره فانکشنز میخوانیم که فانکشن چی می باشد و همچنان یک مثال به طور استراکچر در IDE کار میکنیم تا شما بفهمید. فانکشن عبارت از یک گروپ استیتمنتس می باشد که همه استیتمنت یک جا می شود و یک کار را مشترکاً انجام می دهد تا بعداً از آن ما می توانیم در فانکشن مین از آن استفاده کنیم و هر یک فانکشن از خود یک ریترن تایپ داشته می باشد. در صورت اگر ریترن تایپ را ضرورت نداشتیم باید ما برای آن از واید استفاده کنیم چون ریترن تایپ نمی خواهد. Purpose and benefits of using functions. چرا ما از فانکشن استفاده می کنیم و چی فواید آن می باشد؟ مدولاریتی به این معنی که ما کار بزرگ را تقسیم کرده میریم، مدیول کرده میریم بخش به بخش و هر یک بخش را در خود هم عملیش را انجام میدیم و آن کار را دوباره وقتی اوتپوت داد توسط ریترن به من فانکشن پاس میکنیم. و همچنان کد ریوزیبیلیتی، ما میتوانیم توسط کال کردن یک فانکشن را بار بار استفاده کنیم. به همین ترتیب ما فانکشن را ابسترکشن هم گفته میتوانیم چون ما فقط فانکشن را کال میکنیم، اسمش را کال میکنیم و یا هم گفته میتوانیم که ما فقط آن را انووک میکنیم. انووک با همین معنی که ما کال میکنیم ولی ما نمیفهمیم که داخل آن فانکشن چی کارها انجام میشود. فقط کسی که پروگرام را میسازد آن میفهمد. سنتکس آن چی می باشد؟ اول ما یک ریترن تایپ داشته می باشیم. اگر ریترن تایپ نداشته باشیم باید ما از واید استفاده کنیم. ریترن تایپ به این معنی که ما انت استفاده می کنیم، فلوت استفاده می کنیم و غیره و غیره. و بعد از آن ما اسم همان فانکشن را نوشته می کنیم و بعد از آن مستقیم از راوند بریکت و یا هم از قوس های راوند بریکت استفاده می کنیم و در بین راوند بریکت و یا هم در بین این قوس ما پارامیتر، مثلا اگر ما خواسته باشیم چیزی در آن پاس میکنیم پس مانند کرکتر نیم، استرینگ و یا هم انت و اسمش و همچین چیزها را ما پاس میکنیم. به همین ترتیب بعد از آن ما بادی فانکشن داشته می باشیم که در اینجا ما کد خود را و یا هم چیزی که ما خواسته باشیم همه کارها را اینجا انجام میدیم و کدنویسی میکنیم و در آخر هم ما یک ریترن استیتمنت داشته می باشیم و استیتمنت ریترن همچنان، چون هر چی را که ما بخواهیم از این حالا بیرون ببریم ریترن کنیم پس به فانکشن بدیم و آن را دوباره در جای دیگه اگر ما استفاده کنیم پس همان یک خلاصه از این فانکشن می باشد چون ما ریترن کرده می باشیم. Types of function. ما سه نوع تایپ فانکشن داریم، انواع فانکشن داریم. یکی بیلت-این فانکشن می باشد که از قبل معرفی شده می باشد در زبان سی مانند پرینتف، اسکینف و غیره و غیره. یکی یوزر دیفاین می باشد که یوزر خودش آن را معرفی می کند و داخل آن بعضی از کارها را انجام می دهد به هر چی که خواسته باشد. و یکی لایبرری می باشد که مانند string length و یا هم string compare و همچنان و غیره و غیره که آن را ما می توانیم توسط لایبرری ها استفاده کنیم. ما همچنان پارامیترز و ارگومنت داریم که پارامیتر عبارت از همان انپوت و یا همان قیمت می باشد که ما به فانکشن میدیم و آن فانکشن بالای آن قیمت مختلف قسم عملیه ها را اجرا می دهد و بعداً برای ما یک اوتپوت می دهد. و ارگومنت به این معنی که در وقت کمپیلیشن که ما یک قیمت را دایرکتی به آن فانکشن پاس می کنیم و از آن ما یک قیمت می گیریم. پس پارامیتر و ارگومنت تقریبا از هم جدا می باشند، یکی نمی باشد. Return types in functions. ما داریم void که هیچ چیز را ریترن نمی کند. Used when a function does not return any value. انتیجر داشتیم که به خاطر انتیجر ویلیو کار می کند. کرکتر همچنان ما داریم و غیره و غیره. حالا میریم به IDE و می بینیم یک مثال با استراکچر آن کار می کنیم تا بفهمیم که فانکشن چه قسم کار می کند در پروگرام.
آمدیم به ارائه. مثل همیش اول از هش اینکلود استفاده میکنیم تا input output را اضافه کنیم. stdio.h و بعد از آن میایم یک فنکشن را که برای ما هیچ چیز ریترن نکند، فقط نشان میدیم که یک چیزی پرینت کنه برای ما. گریت یک گریت به معنی یک سلامتی و غیره. در گریت ما داریم مثلا از کاراکتر میگیریم و در کاراکتر یک اسم را بگیرد توسط چی؟ string و بعد از آن بالای آن چی عملیه اجرا کند برای ما پرینت کند. مثلا بگوید hello. بعد از hello %s استفاده کنیم و بعد از %s ما یک ندایه بگیریم. بعد از ندایه فرق نمی کند ما از \n استفاده می کنیم و یا نه. و در اینجا ما چی را استفاده می کنیم؟ نیم، چون ما نیم در پارامیتر داریم، ما فقط نیم را از خود پارامیتر می گیریم. پس میاییم در فنکشن مین. در فنکشن مین ما چی می کنیم؟ فقط همین فنکشن را کال می کنیم. چه قسم کال می کنیم؟ اسمش را می گیریم، مثلا greet و در قوس ما چی پاس می کنیم؟ چی پارامیتر می گیریم؟ چون ما اینجا گفتیم که یک کاراکتر می گیریم و در کاراکتر string نوشته می کنیم. پس در string اینجا ما نوشته می کنیم x9 coding. بعد از کنترل S ما کد خود را رن می کنیم و می بینیم که برای ما گفت hello x9 coding. به این ترتیب ما می توانیم از یک فنکشن استفاده کنیم. باز هم یک بار تشریح می کنم. ببینید پروگرام ما در اصل از مین شروع می کند. در مین می آید، در قوس داخل می شود و بعد از آن می بیند گریت می باشد. چون گریت را از اول خوانده می باشد، چون شروع به خواندن از خط اول می کند تا اینکه به مین می آید. بعدن در مین که چی کارها شده می باشد آن را برای ما انجام می دهد. می بیند که گریت می باشد و گریت یک فنکشن می باشد که چی را پاس می کند از پارامیتر x9 coding. بعدن آن را در حافظه خود آن را استور کرده می باشد. پس می رود بالا و می بیند گریت را پیدا می کند و چیزی که از اینجا پارامیتر گرفته شده می باشد آن را به طور کاراکتر در همان اسم استور می کند و داخل آن فنکشن می شود و آنجا می بیند هر آن عملیه که اجرا شده باشد آن را خوانده و به همان ترتیب انجام می دهد. بعداً جواب می دهد. چون ما اینجا ریترن تایپ به واید داریم و هیچی ریترن نمی کند. اگر ریترن تایپ داشته می بودیم بعداً ریترن می کند و اینجا ما از آن استفاده کرده می توانستیم. به این ترتیب وقتی داخل شد دید printf بود و نوشته کرده بود hello را مستقیم برای ما پرینت کرد و %s را دید. %s چی بود؟ نیم را وقتی خواند در نیم وقتی اینجا آمد نیم را خواند رفت به پارامیتر خود فنکشن و پارامیتر خود فنکشن ده چی بود؟ x9 coding. پس آن را گرفت و کاپی پیست کرد به جای %s. پس این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.